تا حالا به ساز خریدن مثل ازدواج کردن یا پارتنر پیدا کردن نگاه کردید؟ توی هر دو مورد اهمیت موضوعاتی مثل عشق، تعهد، وضعیت مالی و چالش خانواده ها مطرحه و البته در هر دو مورد صحبت یه عمر زندگیه. لحظه‌ای که اولین سازمون رو می‌خریم برای خیلی هامون یکی از عجیب‌ترین و با شکوه‌ترین لحظه‌های زندگیه. تا اینجاش خیلی رمانتیکه، ولی اصلاً جالب نیست که این شور و اشتیاق در اثر فهمیدن اینکه انتخاب اشتباهی کردیم جاشو به ناامیدی و در نهایت دلسردی بده. توی این ویدیو میخوایم ببینیم موقع خرید گیتار حواسمون به چه پارامترایی باشه تا انتخاب بهتری داشته باشیم. واقعا ویدیوهای خوبی در یوتیوب فارسی در رابطه با خرید ساز وجود داره که میتونه راهنمای خوبی برای خرید شما باشه. منم سعی میکنم مختصر و مفید هر چیزی که میدونم و خدمتتون عرض کنم. اول بیاین به این دو سوال جواب بدیم. سوال اول، من با گیتارم میخوام چی کار کنم؟ طبیعتاً کسی که گیتار بلد نیست اولین کاری که باید بکنه اینه که یاد بگیره گیتار بزنه. پس توی این لول نو بودن زیاد مهم نیست. چطوری بفهمیم ساز سالمه؟ تا آخر ویدیو متوجه میشی. سوال دوم، چه سبک یا سبک‌هایی رو دوست دارم بتونم اجرا کنم؟ بیایم ببینیم با هر نوع گیتار چه سبک‌هایی رو میتونیم اجرا کنیم. به طور کلی دو نوع گیتار داریم، آکوستیک و الکتریک. گیتاری که صداش از خودش، از بدنه خودش بدون هیچ واسطه‌ای تولید بشه بهش گیتار آکوستیک گفته میشه و گیتاری که صدا به واسطه آمپلیفایر و پردازنده‌های جانبی پردازش بشه تا میاد به گوش مخاطب برسه بهش گیتار الکتریک گفته میشه. گیتار آکوستیک هم دو نوع داره، نایلون استرینگ یا سیم نایلون و استیل استرینگ که به سیم نایلون گیتار کلاسیک هم گفته میشه و به گیتار آکوستیک سیم استیل بیشتر گیتار آکوستیک توی ایران گفته میشه. گیتار الکتریک هم دو نوع کلی داره، هالو بادی یعنی بدنه تو خالی و سالید بادی که تاریخ همه اینا رو توی پلیلیست سرگذشت گیتار براتون توضیح دادم. بیایم ببینیم با گیتار نایلون استرینگ یا همون گیتار کلاسیک چه سبکایی میتونیم اجرا کنیم. فلامنکو، کلاسیک، جاز و پاپ. با گیتار آکوستیک سیم استیل چه سبکایی میشه اجرا کرد؟ راک، بلوز، پاپ، کانتری، پرکاسیو و جاز. با گیتار هالو بادی، الکتریک هالو بادی میتونیم سبکای مثل جاز، بلوز، راک، کانتری، R&B، پانک و سبکای متفاوت دیگه ای رو اجرا کنیم. و با گیتار الکتریک سالید بادی یا بدن تو پر هم میتونیم سبکای مثل جاز، بلوز، راک، متال، کانتری، R&B، پانک، تلفیقی یا فیوژن، فانک و خیلی چیزای دیگه اجرا کنیم. حالا به یه نکته خیلی مهمی رسیم. یه نفر حتی اگه بدون دقیقاً میخواد چه سبکی رو اجرا کنه و علاقه‌مند به چه سبکی هست، نمیدونه بعد از اینکه فن نوازندگی رو یاد گرفت خلق و خو و سلیقه یا موزیک گوش کردنش به چه سمتی میره و به چه نوع گیتاری نیاز پیدا میکنه. با در نظر داشتن این نکته خریدمون هدفمندتر و ساده تر میشه، چون در ابتدای کار فن نوازندگی خیلی مهمتره و خوشبختانه میبینیم که خیلی از سبکای مشترک رو با انواع گیتارها میشه اجرا کرد. ناگفته نمونه که پاپ یه سبک یا ژانر با قالب مشخص و ارکستر ثابت نیست و به فراخور زمان تغییر میکنه. از اسمش هم مشخصه که یه جور مخفف برای پاپیولار یا محبوبه. مثلا زمانی موسیقی جاز بخش زیادی درصد بالایی از موسیقی پاپ رو تشکیل میداده، ولی در زمان ما موسیقی پاپ اندکی از سبکای متفاوتی رو داره با اکثریت EDM. از سوی دیگه سبکایی مثل فلامنکو و جیپسی جاز رو داریم که حتی گیتارشون هم متفاوته. مثلا سبک فلامنکو گیتاری که درش استفاده میشه بسیار تقریبا میشه گفت هم هویت با گیتار کلاسیکه، ولی تفاوت‌های اندکی داره و جیپسی جاز هم همینطور. از گیتارش گرفته تا نوع پیکی که باهاش نواخته میشه تفاوت‌هایی داره. پیکش خیلی ضخیم‌تره و خیلی بهتره کسی که خیلی قاطع میدونه این دو سبک میخواد کار کنه از همون اول با گیتار مخصوص و استاد و معلم مخصوص همون سبک کار کنه. با در نظر داشتن این نکته بریم سراغ موضوعات کمی فنی تر. آخرش و اولش میگم حتما با یه فردی که تجربه در نوازندگی داره خریدتون رو انجام بدید و بهتر اون فردی که باهاتون میاد
معلم گیتارتون باشه. یکی از اساسی ترین نکته هایی که متاسفانه خیلی از اوقات توسط فروشنده ها یا معلم های گیتار فراموش میشه که از هنرجو پرسیده بشه چپ دست یا راست دست بودنشان. این نکته خیلی مهمی به این خاطر که ساختار گیتار برای سیمه‌هاش برای افراد چپ دست و راست دست کمی متفاوته. گیتار سازیه که نوازنده دو دستش دو کار متفاوت انجام میده. مثلا سازی مثل پیانو هر دو دست کاری که انجام میدن یکسانه. کلیدهای پیانو رو فشار میدن و ما نمیبینیم که مثلا کیبورد کامپیوتر افراد چپ دست و راست دست متفاوت باشه. اما نوازنده گیتار دو دستش دو کار متفاوت انجام میده. یک دست داره مضراب میزنه و دست دیگه داره انگشت گذاری میکنه. افرادی که راست دست هستن دست راستشون مضراب میزنه، دست چپشون انگشت گذاری میکنه، ولی افرادی که چپ دست هستن باید جای سیمهاشون رو به این ترتیبی که توی این عکس میبینین جابجا کنن تا با دست چپ مضراب بزنن و با دست راست انگشت گذاری کنن. اگر از روز اول آموزش و تمرینتون حواستون به این نکته باشه خیلی زودتر پیشرفت میکنید. چون من هنرجوهایی داشتم که 5 سال 10 سال داشتن تمرین میکردن و این نکته رو نمیدونستن و وقتی برای اولین بار تکنیک دست راستشون رو با دست چپ اجرا میکنن افرادی که چپ دست بودن خیلی نتیجه جالبی داشته و یه خود و چرا یا ناامیدی شدن که یعنی من این مدت طولانی همه اینا رو داشتم اشتباه میزدم. برای گیتار الکتریک انتخاب‌های محدودتری افراد چپ دست دارن توی ایران، ولی برای گیتار کلاسیک میتونیم با جابجا کردن سیم‌ها این مشکل رو برطرف کنیم. فقط توجه داشته باشید که شیپ گیتارتون کاتوی نباشه. شما قراره تایم زیادی رو با سازتون بگذرونید، پس بهتر رنگ و شیپش رو دوست داشته باشید. اما اگر احیانا اون رنگ و شیپی که شما دوست داشتید از لحاظ فنی گیتار سالمی نبود، بهتر از اون صرف نظر کنید و سازی رو انتخاب کنید که از لحاظ فنی سالمه. چجوری بفهمیم سازمون سالمه؟ باز تاکید میکنم با فردی که با تجربه است در زمینه نوازندگی حتما پای معامله برید و یا اگر از فروشنده خصوصی یا سایت های مثل دیوار، شیپور و به طور کلی ساز دست دوم خواستید تهیه کنید، حتما شرط تایید معلمتون رو قبل از پرداخت نهایی لحاظ کنید. مهمترین مسائلی که موقع خرید باید حواسمون بهشون باشه: ترک نداشتن بدنه، دسته، پریده نبودن رنگ برای کلاسیک و آکوستیک خیلی مهمه. روی بدنه برای الکتریک اگر دارید خرید دست دوم انجام میدید زیاد این مسئله مهم نیست. تیز نبودن فرت‌ها، وقتی که دستتون رو زیر دسته گیتار میکشید هیچ گونه تیزی یا برآمدگی از سوی خط فرت‌ها نباید احساس کنید و به طور کلی از سردسته گیتار تا پایین گیتار تک تک اجزا یکی خدا باید سالم باشه. موضوع بعدی اکشن مناسب که استاندارد اکشن رو یعنی فاصله سیم تا فرت ها رو اینجا براتون نوشتم که حتما باید روی این فاصله بتونه ساز ریگلاژ بشه و بعد از اون صدای تک تک فرت های تک تک سیم ها یکی به وضوح و بدون گز شنیده بشه. و بالاخره بحث اقتصادی قضیه، من بهش مثل سرمایه گذاری نگاه میکنم، به خصوص توی ایران. شما بیایید در نظر بگیرید هزینه‌ای که برای خرید یه گوشی موبایل خرج میکنید. وقتی که یه اسمارت فون میخرید 4 سال بعد 5 سال بعد نمیتونید گرونتر از قیمتی که خریدید بفروشید. استثناهای وجود داره، ولی در مورد گیتار به خصوص توی ایران اینطور نیست. مثلا گیتارهایی که تو رده کاستوم شاپ قرار میگیرن خیلی گیتارهای مرغوبی هستن و به تعداد خیلی محدود تولید شدن، حتی برای کسی که توی ایران هم زندگی نمیکنه گزینه خوبیه برای سرمایه گذاری. ولی حتی گیتارهایی که تولید عمده میشن به دلیل تورم و نرخ دلار میتونه یه جور
جور سرمایه گذاری باشه، چون مثلا گیتاری که 7-8 سال پیش 200,000 تومان قیمتش بوده، دست دوش الان بین 5-6 میلیون ممکنه معامله بشه و این اصلا سرمایه گذاری بدی نیست. در کنار این وقتی که شما ساز خوبی داشته باشید خیلی بهتر و راحت تر میتونید تمرین کنید و البته صدای حاصله خیلی دلنشین تر. و اگر کسی هستید که چنین وضعیتی داره تو پول کردم. بهتره اصلا خصاصت به خرج ندید. این حرف من نیست. در متن دیسکریپشن این ویدئو کلیپی هست از کوین آلری، یکی از سرمایه‌گذارهای معروف که داره در مورد خرید گیتار و سرمایه‌گذاری روی گیتارها صحبت میکنه که ممکنه ویدئوی جالبی باشه براتون. بیاید از بودجه صفر شروع کنیم. خب طبیعتا وقتی پولی نداریم چیزی هم نمیتونیم بخریم، ولی ممکنه یه دوست خیلی خوب داشته باشین که گیتاری داره که ازش استفاده نمیکنه. میتونیم ازش خواهش کنیم برای مدتی گیتارش رو به ما قرض بده تا ما بتونیم گیتار بخریم یا همون گیتار رو ازش بخریم به صورت قسطی یا کم کم پولش رو حساب کنیم. و البته یادمون نره که قدر چنین دوست خوبی رو داشته باشیم و بعدش به خوبی ازش سپاسگزاری کنیم. حداقل بودجه‌ای که زمان ضبط این ویدئو یعنی تقریبا بهار 2024 نیازه برای گیتار کلاسیک بودجه بین 3 تا 6 تومن و برای الکتریک بین 10 تا 15 تومنه. باز یادآوری میکنم شما فکر کنید میخواید یه اسمارت فون بخرید، ولی اون گوشی که شما میخرید چند سال بعد نمیتونید گرونتر بفروشیدش، چون دیگه کارایی نداره، نه سیستم عاملش میتونه آپدیت بشه، نه ویژگی های سخت افزاریش دیگه میتونه جوابگوی نیاز و انتظار اون زمان باشه. اما گیتار شما به خصوص در ایران میتونه چند برابر قیمت فروش بره. نباید فراموش کنیم که میتونیم سازهای خیلی خوبی رو به صورت دست دوم 30 تا 40% ارزونتر خریداری کنیم و واقعا اگر ساز از لحاظ فنی سالم باشه هیچ ایرادی بهش وارد نیست. موضوعی هست که وقتی گیتار الکتریک به خصوص مدت زمانی کار میکنه صدای کلین پیکاپش مرغوب‌تر و بهتر هم میشه. اما اگر ترجیحتون اینه که حتما سازن رو بخرید، من پیشنهاد میکنم از سایت ها و فروشگاه هایی که نمایندگی اصلی هستن این کار رو بکنید تا از هزینه های جانبی جلوگیری کنید. لینک این سایت ها هم براتون در متن دیسکریپشن میذارم. برای گیتار کلاسیک و آکوستیک حتی الکتریک گالری سالارخان بسیار فروشگاه و نمایندگی خوبی هستند. سایت هایی مثل گیتار ایران و سازفروش هم برای الکتریک و لوازم جانبی میتونن مفید باشن. اما با توجه به بودجمون از چه برندی خرید کنیم؟ برای گیتار کلاسیک یا آکوستیک سیم نایلون مناسب ترین یعنی پایین ترین گزینه‌ای که داریم از لحاظ بودجه برند پارسی هست. از دید کلی برند یاماها در سری های پایین، در سری های ارزون قیمت با کیفیت ترین سازها رو بین تمام برندها ارائه میده. اگر بتونید گیتار 3040 یا 3070 یاماها پیدا کنید، گیتار خیلی خوبیه، دست دوم یا نوم، گیتار عمری و مناسبی میتونه باشه برای شما. ولی اگر در حداقل بودجه میخواید خرید کنید، گیتارهای برند پارسی برای آکوستیک سیم نایلون یا همون کلاسیک میتونن گزینه مناسبی باشن. حالا کمی بالاتر بخوایم بریم، بعد از پارسی، یاماها، کورد، گادین و الهمرا. برای گیتار آکوستیک سیم استیل برندهایی مثل کورد، یاماها، هافنر، فندر، وشبرن، گیبسون و البته بهترین تولید کننده های گیتار آکوستیک تیلور، مارتین و تاکامی. برای گیتار الکتریک سالید بادی از حداقل بودجه اگر بخوایم شروع کنیم، یکی از بهترین گزینه ها میتونه این پکیج یاماها باشه که روی گالری سالارخان هم میتونید ببینید. از رنج قیمت پایین بخوایم شروع کنیم برای برندهای گیتار الکتریک سالید بادی میتونیم بگیم یاماها، اسکوایر، آیوانز، LTD، جکسون، شکتر، اپیفون، ESP، فندر، گیبسون و PRS. اما موضوع اینجاست
که با این نوع گیتار یعنی گیتار الکتریک سالید بادی طیف وسیع از ژانرهای موسیقی رو میشه اجرا کرد. طبیعتاً کسی که فن نوازندگی رو بلد باشه میتونه یه عمومیت کلی از همه این سبک‌ها رو اجرا کنه، ولی برای اینکه بهترین صدا رو برای یه سبک به خصوص بخوایم بگیریم بهتره بر اساس این پارامتر خریدمون انجام بدیم. اگر میخوایم سبک جاز یا بلوز کار کنیم حداقل بودجه باز یاماها میتونه خوب باشه. اسکوایر، آیبانز، اپیفون، فندر، گیبسون و PRS. برای سبک راک باز ما یاماها رو داریم، اسکوایر هم همینطور، آیبانز، اپیفون، فندر، گیبسون، جکسون، شکتر و PRS. اگر میخوایم سبک متال کار کنیم دوباره یاماها، آیبانز، LTD، شکتر، جکسون، فندر، گیبسون و PRS. با تمام این صحبت ها خرید شما هنوز تموم نشد، چون عروس خانم جهیزیه هم میخواد و برای اینکه بتونیم بهترین تجهیزات با توجه به بودجه و کاری که میخوایم باهاشون انجام بدیم و داشته باشیم ویدئوی بعدی رو حتما تماشا کنید.